استاد چرا بیرون نشستی؟ بریم داخل. نباید می اومدین اینجا حاج آقا. اگه الانم نمی اومدم اینجا پس کی می اومدم؟ اون راست میگه. آره راست میگه. نمکی که بهم دادی حق این که بخوام بهت حرفی بزنم و ازم گرفته. استاد این چه حرفیه؟ من اصلا نمیفهمم. نمیتونم تصمیم بگیرم که از چی ناراحت باشم. این که کتکش زدی یا اون وقت شب از خونه بیرونش کردی. آخه قبلا هم حتی اگه یه روزم از خونه بیومد بیرون ناراحت میشدی. قبول دارم شعور نداره، گستاخه، آره، ولی نمیتونست رو باش وایسه. کل شب و ناله هاش تو گوشم میپیچید. من اونقدرم آدم بدی نیستم استاد، ولی شما نباید می اومدین اینجا. اونم همینو میگه، درست همینو میگه، ولی اینجا نیومدنم به این روز انداختش. اون حالش تقصیر خودشه، من خیلی نمیدونم، ولی شما بهتر از من میشناسیدش. زنی که از قصد بچه توی شکمشو میکشه خدا هم نمیبخشه. یعنی چی؟ یعنی کدوم بچه کی رو داری میگی؟ بچه من. بچه من حاج آقا، بدون اینکه به من بگه بچه‌مونو کشت حاج آقا. تا الان بچه‌شو کشته. از خونه بیرونش کردم تا آینده بچه ها ما حفظ کنم، وگرنه مادر میشد مقتول و پدر قاتل.